سلام دوستان، امروز طرز تهیه باقلوا رو بهتون میگم و اول از مواد لازم شروع کنم. مواد لازمش خمیر فیلو یا یوفکا هستش، 500 گرم، کره ذوب شده 200 گرم، مغز پسته و مغز گردو خوب شده هر کدوم 300 گرم، شکر 1.5 لیوان، آب 1.5 لیوان، گلاب 2 قاشق غذاخوری، زعفران دم کرده یا هل یا این چیزهای اضافی همش اختیاری هستش، اگه دوست داشتین شما میتونید بعدا بهش اضافه کنید. اوکی، و شروع میکنیم این باقلوای امروزو. مادرم داره درست میکنه و اینکه چون که خیلی دستپختش به مزه ما، به دهن ما خوشمزه هستش و دوست داشتم که خودش همه این ویدیو رو تهیه کنه و هم برای نسل‌های آینده، هم برای دوستان، همه کسایی که ویدیو رو میبینن لذت ببرن از این اینگریدین و اینکه این آشپزی امروز مادرم. اوکی، خب شروع میکنیم، بریم ببینیم چی بهمون میگن. اول شروع میکنیم خمیر مدل جم هستش، آکاردیون هستش، اینو اول درست میکنیم و اینکه اگه بهتره که یه لایه باشه این مسئله، این مدلش خمیرش یه لایه باشه بهتره تا اینکه دو لایه باشه. من اینو گذاشتم برای امتحان کردن چون یه لایهش خیلی مرتب‌تر در میاد ولی دو لایهش خیلی زمخت میشه و یه لایهش همش بلند میشه. اینه که بهتره فقط یه لایه درستش کنی این مدل گردو. خب حالا شروع میکنیم که این باقلوا رو بچینیم و شروع میکنیم با لایه به لایه این خمیرا رو چیدن و بین لایه ها حتما باید کره ذوب شده رو حتما بهش اضافه کنیم، بمالید به خمیر و اگه نباشه خشک میشه و چربیش کم باشه بدمزه میشه. اینه که حتما باید این کار رو بکنید بین لایه هاش. 4-5 لایه حتما کف ظرف هم چرب کنید، 4-5 لایه باید حتما بزنید زیرش و قطرش ذره بیشتر بشه چون میره توی فرم ممکنه که بسوزه. چندین لایه اول بذارید، بین هر لایه چرب کنید و دوباره لایه بعدی رو بذارید. خمیراشو دارم میگم و شروع میکنیم این کار رو انجام دادن. بریم ببینیم چی میشه. خب اول شروع میکنیم با پسته. شما میتونید بعد از 3 یا 4 یا 5 لایه قطری که گذاشتین خمیر رو، پسته‌شو که گذاشتین میتونید دوباره چند لایه دیگه بذارین و دوباره یه لیر دیگه پسته بذارید. پسته و گردو رو بعضی شکرم قاطیش میکنن ولی دیگه خیلی شیرین میشه چون بعدن اون شهدش رو میریزید روش خیلی شیرین میشه. بهتره که تو مصرف شکر یه ذره نگاه کنید چون شهدش خیلی شکر میبره، بعدن دلو میبره. بهتره که شکر توی این ملاتش نباشه. ولی برای گردوش من همیشه، من اینجا یادم رفت به شما بگم ولی می نویسمش توی اینگریدینش، برای گردوش دارچینم اضافه میکنم، از یه قاشق دارچین باهاش قاطی میکنم و اون خیلی خوشمزه میشه و بوی معطر خوبی هم داره. اگه دوست داشتین اینا همش سلیقه‌ای هستش، چیزایی که اضافه میتونیم بکنید. اگه دوست داشتین میتونید اصلا ساده باشه همه چی، ولی اینطوری هستش که ما توی خانواده درست میکنیم. اوکی،
همونطور که میبینین لایه به لایه پسته ها رو میچینن، میکوبن که یه نواخت بشه. بعضی میان هل و همینجوری قاطی این ملاتش میکنن. اون هلش، چوبش، اینا خشکیش میره زیر دندون و حالت مزه بدی بهش میده. هلو باید با ملات، با شهدش فقط بجوشونید که اون فقط بوی هله رو بده، نه اینکه خود اون دونه هل بره توی زیر دندونتون. اینجا میتونید یه ذرم از روغن اضافه کنید بهش که بتونه بچسبه. یه ذره روغن بهش اضافه میکنید که چون دیدیم بعضی لایه های باقلوا باز میشه از هم دیگه، به خاطر این هستش که چربیش کمه. البته خود پسته و گردو خودش چربی میده، ولی اونقدر حرارت نباید زیاد باشه که تو اون چربی در بیاد. آره، سعی کنین هلو، اگه هل اضافه کردین، هلو بذارین توی اون شیرش یا شهدش که داره میجوشه که فقط بوشو بگیره، نه که اون دونه هاش بخواد بره زیر دندونه کسی بخواد اونو اذیت کنه مزش. سعی کنین که اینجوری باشه. اوکی، خب ادامه میدیم و به همون صورت هستش.
خب بعد از اینکه چیدیم تموم شد، شروع میکنیم به برش دادنش با دقت. میتونید اینجا سلیقه‌ای، میتونید به صورت مربع، مستطیل، هر جوری که دوست دارین برشش بدین و سعی کنید که تمام لایه هاش برش بخوره وقتی که دارین میبرید. اوکی، از یه چاقوی استفاده کنید یا رولری استفاده کنید که بتونه تا اون ته بره و قشنگ برش بده. منظم همه رو برش میدیم. اندازه هاش همش سلیقه‌ای هستش، هر جوری که دوست دارین. این قبل از اینکه بخواد وارد فر بشه. فرمون رو گرم میکنیم با حرارت 200 درجه گرم میکنیم و میذاریم که گرم بشه. وقتی که آماده شد، برش همون رو انجام دادیم، وارد فر میشه. خب ولی حواستون باشه که همین که طلایی شد بالای باقلوا ها، بالای خمیرش، اونو دیگه از فر در بیارین که نسوزه. خب
خب الان ما باید شهدش رو درست کنیم و برای شهدش اول یه لیوان آب، یک و نیم لیوان آب، یک و نیم لیوان شکر و گلاب و با یه ورق لیمو، اینا رو هر سه رو قاطی میکنیم. اگه زعفرون دوست داشتین همینجا اضافه میکنین، اگه هل میخواستین اینجا به این مایه اضافه میکنین و میذارید روی شعله تا غلیظ بشه، تا یه کمی غلیظ بشه، نه زیاد غلیظ بشه ولی به اندازه که خودتون متوجه میشین که غلیظ شده. بعد برش میذارین تا وقتی که محلولمون آماده باقلواها آماده میشه و از فر درش میاریم و میذاریم توی فر. از فر درش میاریم و اینو میریزیم روش. اوکی. خب خب الان دیگه نگاه کنید چطوری طلایی شده. از فر درش آوردید و شیره رو بهش اضافه میکنید. سعی کنید یه جوری بذارین که قشنگ همه جا رو بپوشونه، همه دونه های این باقلوا ها رو بپوشونه و بعد میذاریم که سرد بشه و میتونید سروش کنید. نوش جانتون. میتونید کم از پودر پسته یا گردو بالاش بپیشین، بپاشین برای تزیینش و نوش جونتون. امیدوارم خوشتون اومده باشه. ممنون از همتون. مرسی که حمایت میکنید. لایک، شیر، کامنت و سابسکرایب هم یادتون نره. ممنون از همتون و انشالله که خوشتون اومده باشه. اگه درست کردین حتما کامنت بذارین و بنویسین که از کجا هستین. مرسی از همتون. فعلا خداحافظ تا بعد.